تو اصلا خجالت نکشیدی به دختر خانواده خودت تهمت زدی؟ این کارو که ما رو آستین آدمم نمیکنه. اگه با دختر خودت همچین کاری میشد بازم همین رفتار رو نشون میدادی ها؟ بگو. شهناز، چند بار بهت گفتم که قبل از اذان مغرب چراغای خونه رو روشن کن، اما نه خیر. اینجا کی به حرف من گوش میده؟